یعنی ما مردم ایران خداوکیلی بدبخت‌ترین مردمان روی کره زمین هستیم. خدا نمیدونم سرنوشت ما رو چرا انقدر کیری نده. یعنی ای خدا درست زمانی که یعنی اول نوجوانی ما رو به طور این کسکش انداختی که هیچ نه راه پس داریم نه راه پیش. حضرت عباسی مگه ما به درگاه تو چیکار کرده بودیم؟ ما کدوم فرشتت گاییده بودیم که این کار با ما کردی تو؟ بابا حضرت عباسی حق ما این نبود، اقلا این آخر عمری یه حالی به ما بده. کیر تو کست خوار مادره با ما گاییده شدیم حضرت عباسی. خدا جان هی کجایی هستی؟ اگه هستی با ما هستی بابا تو رو قرآن یه خورده چونه طرف ما برگردان بده ما کیرتم ببینیم.